میخوای بدونی که چجوری از هک شدن کامپیوتر جلوگیری کنی؟ امروز یه راهشو بهت یاد میدم. وقتی یه فایلی رو دانلود میکنیم نباید همینجوری بریم و روی سیستممون اجرا کنیم، چون ممکنه اون فایل دستکاری شده باشه یا یه فایل مشکل دار باشه و یهو همه چی بره رو هوا و باعث هک شدن سیستمتون بشه. حالا برای اینکه از درستی و بی خطر بودن اون فایل مطمئن بشید، دو تا کار باید بکنید. اول اینکه مطمئن بشید دارید از منبع درست و سایت درست اون فایل رو دانلود میکنید که در واقع خود سازنده اون فایل در اختیارتون گذاشته. و دوم اینکه وقتی فایل رو دانلود کردید حتما کد هش فایل رو با کدی که سایت در اختیارتون گذاشته چک کنید و از صحت فایل مطمئن شید. زمانی که شما یه فایل دانلود میکنید، شرکت سازنده یه کد بهتون میده، الگوریتمی رو هم که باهاشون کد تولید کرده در اختیارتون میذاره. بیاید رو سیستم بهتون نشون بدم. ببینید مثلا من الان توی سایت مایکروسافت هستم و ویندوز 11 رو دانلود کردم. وقتی که ویندوز 11 رو دانلود کردم، این پایین یه گزینه داره نوشته Verify your download. اینو بازش میکنم، میام پایین‌تر. همونجوری که میبینید یه جدول داره به من نشون میده که تو سمت چپ جدول ورژن های مختلف ویندوز هستش و در سمت راست جدول در واقع کدهای هشینگ مختلفی رو که به وسیله الگوریتم شای 256 تولید کرده برای من گذاشته. از اونجایی که من ویندوز 11 به زبان انگلیسی ورژن 64 بیتی رو دانلود کردم، پس باید کد معادل اون ورژن رو از روی سایت بردارم. من این کد اینجا برمیدارم و توی یه دونه فایل نوتپد نگهش میدارم. حالا به مسیر دانلود فایل ایزو میرم و از اینجا کامند پرامپت رو باز میکنم. حالا برای اینکه بتونم این فایل ایزویی رو که در واقع دانلود کردم هشش رو محاسبه بکنم، از دستور certutil استفاده میکنم. دستور certutil dash hash فایل که dash hash فایل در واقع سویچ هست که میگیم میخوام فایل ورودی رو باهاش هش کنم، اسم فایلی رو که میخواید باهاش کار کنید و در واقع هشش بکنید رو در ادامه می‌نویسید و در آخر هم الگوریتمی که میخواید استفاده بکنید تا فایل رو باهاش هش کنید و در واقع هش رو به دست بیارید و وارد میکنید. من اینتر رو میزنم تا بره برای محاسبه. تا خروجی محاسبه بشه، اگر تا اینجا از این ویدیو خوشت اومده لطفاً لایکش کن، نظرتو تو کامنت ها برام بنویس تا کمک کنی این ویدیو به آدم‌های بیشتری نشون داده بشه. همچنین کانال ما رو سابسکرایب کن اگه تا الان نکردی، زنگوله کنارش رو هم بزن و بذار روی آل تا از ویدیوهای بعدی ما اولین نفری باشی که مطلع میشی. برگردیم روی سیستم. خب اینم از خروجی. حالا کافیه این کدی که اینجا میبینی رو که در واقع برام تولید شده کپی کنم، ببرم توی اون فایل نوتپد قبلی که باز بود پیستش کنم زیر کد قبلی و با هم مقایسهشون کنم. میبینید که این دوتا کد عین هم هستن و حالا من با خیال راحت میتونم برام از فایل ایزوی دانلود شدم کار کنم، ازش استفاده کنم. حالا که اینو گفتم خوبه اینم بگم یه موقعی این کد انقدر طولانی میشه که مقایسه کردنش با چش باعث خطای انسانی میشه. برای اینکه بتونی حرفه‌ای‌تر این مقایسه رو انجام بدی، بهتره که کدی که از سایت دانلود کردی رو بذاری توی یه دونه فایل باشه. من الان توی یه فایل به اسم ms-hash این فایل رو سایت رو گذاشتم. یه فایل نوتپد دیگه هم دارم به اسم cmd-hash. این فایل جدیدم رو هم که در واقع محاسبه کردم، کدی که محاسبه کردم رو توی این فایل میریزم و سیوش میکنم. حالا میام روی کامند پرامپت و با دستور fc این دوتا فایل رو با هم دیگه مقایسه میکنم. ببین fc فاصله ms-hash و cmd-hash اینتر رو که بزنی این دوتا رو با هم مقایسه میکنه. همونجوری که میبینی اومده مقایسه رو انجام داده و هیچ اختلافی بینشون ندیده. پس از این روش هم میتونی دوتا فایل و کدهایی که گرفتی رو با هم دیگه مقایسه کنی. فقط یادت باشه توی این کدها اول آخر یا وسطش هیچ اسپیسی نباید قرار بدی، وگرنه fc توی دوتا فایل در واقع مقایسه میبینه، دیفرنشیشن میبینه و دیگه به تایید نمیده که این دوتا کد عین هم هستن. حواست به این نکته باشه.
حالا از این به بعد میتونی فایل هایی رو که دانلود میکنی اول چک کنی و بعد با خیال راحت بری استفاده کنی. یادت باشه دیتاهای شما با ارزش ترین دارایی های شما هستن، پس باید ازشون حتما محافظت بکنید. راستی اینم بگم این روشی که امروز با هم کار کردیم و بهتون نشون دادم رو توی امنیت اطلاعات بهش میگن چک کردن اینتگریتی یا یکپارچگی فایل ها که یک اصل بسیار مهم در امنیت اطلاعاته. این از این ویدیو. مرسی که تا آخر ویدیو با من بودین. لایک و کامنت و سابسکرایب یادتون نره. سیستم من که ترکید تا من برم سیستممو درست کنم، شما این دوتا ویدیو از کانالمون رو ببینید که خیلی به کارتون میاد.